خیلی اگر علاقه مندید رسما در حد فوق لیسانس گرفتن باید بررسی تمام بذارید. خب من الان از اینجا به بعد میخوام راجبه این حرف بزنم که این برهم کنش های عجیب و غریب و مثلا شبکه های پیچیده که میگیم یعنی چی؟ و وقتی یکی از من میپرسه که عباس تو رشتت چیه؟ میگم شبکه، فکر نکنه که منظورش اون شبکه که مهندس های مثلا کامپیوتر بهش میگن یا چیز دیگه. از اون طرف هم خواهیمش عکس بهتون نشون بدم، اینا همه مجله های معتبر فیزیک هن دیگه، اون که نیچر فیزیکسه، اونم که همون نیچر ریویو جدیده، که میبینید که عکس اصلیشون راجب شبکه هاست. یعنی اونایی که خیلی دوست دارن ما از کامیونیتی فیزیک بندازن دور، میخوام بگم که اگر شما هم این اونایید، یعنی فکر میکنید که اینا دیگه فیزیک نیست و بچه بازی و هر چیزی دیگه، هم بهتون میگم که توی ژورنال های اصلی فیزیک مردم دارن کارو میکنن، یعنی کاری که فیزیک دونام انجام میدن، حالا ممکنه کسای دیگه هم بکنن، ولی خب حالا میبینید در ادامه که چرا آدمای دیگه هم میتونن این کارو بکنن و فیزیسیست بودن هیچ ویژگی خاصی نیست، هر کسی میتونه از علوم کامپیوتر مردم میاد. من الان خودم دانشکده کامپیوترم دیگه ها. یا مثلا این یکیش اینا مجله نیچر توی فیلد غیر فیزیکن دیگه، مثلا سال 2004 نتورک بیولوژی، این که اصلا کلمه از الان دیگه مطرحه، با نتورک شروع میشه، مثلا نتورک بیولوژی، نتورک مدیسین، نتورک اپیدمیولوژی، یعنی هر ما شبکه میذاریم کنار یه چیزی، یعنی اون مسئله رو من الان میخوام به عنوان مثلا این شبکه بشناسم. و وقتی دارم میگم نتورک یعنی ریاضی، یعنی اگر من دارم راجع به جامعه شناسی حرف میزنم، جامعه شناسی علم نیست، خیلی چیزی رو بگیم، جامعه شناسی علم نیست، روان شناسی علم نیست، اینا علم نیستن، علم یه چارچوب خیلی مشخصی داره، من راجع بهش یه جای مفصل توی سیتپور نوشتم. جامعه شناسی علم نیست چون که روش علمی نداره، اما ما میتونیم جامعه شناسی رو نزدیکش کنیم به علم بودن و یه چیزای محاسباتی توش بذاریم. علوم انسانی اصلا دنبال این نیست به عنوان جریان اصلی که به شما پیش بینی بده، اما ما توی علم پیش بینی میخوایم، ما میخوایم بدونیم که خورشید گرفتگی بعدی کیه. مثلا اگر من جامعه شناسی رو محاسباتیش کنم، بتونم اندازه‌گیری کنم، مدل سازی کنم و پیش بینی کنم، این همون کاریه که من با اتم هیدروژن کردم. به همین خاطر هر چیزی که امروز ببینید مثل جامعه شناسی محاسباتی، زیست شناسی محاسباتی، منظورمون اینه. زیاد میبینیم مثلا کامپیوتیشنال بیولوژی، کامپیوتیشنال سوشال ساینس، اینا کلمه که جدید اومدن، یا مثلا نتورک سوشال ساینس، نتورک بیولوژی. خلاصه اینکه اینها مهمه. بریم سر اصل مطلب. ببین وقتی ما میگیم شبکه، منظورمون الگوی برهمکنشیه. بین چی؟ بین هر چیز. مثلا اگر مش کامپیوتر اینجوری به هم وصل باشن، این میشه چیز مثل شبکه اینترنت. یا یه مدل خیلی عجیب و غریب‌تر، میتونه اعضای این شبکه ها بازیگرای باشن و ارتباطاتشون باشه اون فیلمایی که با هم بازی کردن. مثلا میگیم که آل پاچینو و مارلون براندو توی گادفادر 1 بودند. خب این دو تا با هم کانکتن. یا مثلا توی صورت زخمی با این یکی بوده، یا مثلا چه میدونم با هنری سیلوا توی دیکتور ایسی بوده. اینم یه جور شبکه است. یه موقع هم میشه شبکه رو اینا یه مون ژنن که با هم برهم کنش‌های سلان تنظیمی میکنه، ریگولاتوری افکتس. مثلا اگر این ژن بیشتر اصطلاحاً بیان بشه، یعنی پروتئین بیشتری تولید کنه، سبب میشه که اینم پروتئین بیشتری تولید کنه، اینم پروتئین بیشتری تولید کنه. برای همین در نهایت میشه همه اینا رو یه ابستراکشنی انجام داد و بگی که اینا همشون یه شبکن که یه مش رأس داره، یه مش نود داره و یه مش یال داره. یعنی این ادبیات نظریه گرافه که به این میگن رأس و به این میگن یال. Vertex and Edge. توی علم نتورک عرف اینه که به این میگن نود و به این میگن لینک. برای هم من گرو پیوند رو علاوه بر رس و یالم گذاشتم که اگر نمیدونم والا این نسل جدید، حالا من پیرمرد نیستم، ولی قدیمای درس ما داشتیم توی دبیرستان، قدیمای زیر 10 سال شایدم همونقدر را،
نمیدونم یه درس ریاضی گسسته داشتیم که توش نظر گراف مردم میخوندن و این چیزها رو میدیدن. برای همین یک شبکه به طور اوریانش، یعنی وقتی اون اطلاعات فیزیکی و زیستی و اجتماعیش رو برمیداریم، یه موجود ریاضیه که خیلی شبیه به یک گرافه و یک گراف یه همچین شکلیه که اون موقع یه سری تعاریف و ویژگی ها داره. مثلا اگر تعداد اتصالات به هر رأس رو بشماریم یا تعداد یال ها رو بشماریم، اون موقع به این میگیم دیگری، درجه این نوع. و اینکه ارتباط بین هر دو تا نوت هم میتونه به شکل‌های مختلفی توصیف بشه. مثلا اینجا ارتباط میتونه باینری باشه، 0 و 1، لینکی هست لینکی نیست، مثل مدل آیزینگ. میتونه وزندار باشه، یعنی لینک باشه ولی وزن داشته باشه. مثلا اینکه مثلا شما با یه نفر دوستی، با یه نفر خیلی دوستی، مثلا این اندازه اون دوستی رو میشه گذاشت اینجا. میشه ارتباطات رو دو سویه کرد، میشه جهتدار کرد. جهت دار بودن و نبودن امروز شما خیلی خوب درک می‌کنید. مثلا توی اینستاگرام اگه شما یه نفر رو فالو کنید، لزوم نداره که اونم شما رو فالو کنه. فیسبوک اینجوری نبود. فیسبوک شما یه نفر رو که فرند می‌شدی، این شکلی ارتباط برقرار می‌شد. میتونه حلقه داشته باشه یا طوقه داشته باشه اصطلاح درسته، و میتونه این برهم کنش بین این دوتا مثلا زمانی باشه، توی زمان‌هایی باشه، توی زمان‌هایی نباشه. و هر پیچیدگی دیگه که ما نیاز داشته باشیم برای مدل کردن یه سیستمو بذاریم. میتونه علامت داشته باشه، مثبت باشه، میتونه منفی باشه، و این ابزار به ما توی مدل سازی کمک میکنه. مثلا بخشی از ریاضیاتی که پشت علم شبکه است از نظریه گراف میاد. مثلا مفهوم ماتریس همسایگی که ماتریسیه که به ما میگه کدوم دو رأس دو به دو کانکت یا متصل کدوم نیست. یا یه سری اطلاعات از علم آمار میاد. مثلا این کاریه که من توی فوق لیسانس انجام دادم که ما یه موژن داریم و میخواییم ببینیم که اصلا این شبکه برهم کنشه اینا چه شکلیه. ما اصلا شبکه رو نداریم که راجبش اصلاح نظر کنیم. این اونجایی که علم شبکه درگیره چیزی میشه که بهش اسلامی استنباط آماری، یعنی شما از دیتا میخوایی موش پارامتر رو استنباط کنی. استنباط یعنی که بفهمی. این دو تا گفتم به عنوان دو تا مثال که علم گراف، نظریه گراف، آمار از هر جای مختلف یه چیزی برداشته شده اومده توی این علم شبکه. اما وقتی راجع به شبکه ها حرف میزنیم، به طور سنتی یا ما شبکه منظم داریم که توی فیزیک دیدیمشون، بهشون میگیم گرید لاتیس. کل فیزیک حالت جامد راجع به اینه، شبکه بی سی سی، شبکه فلان، بلور فلان، اینا شبکه منظمه. یا حد یک کمی پیچیده تر میشن، میشه مثل نوک مداد. نوک مداد اینجوری که مش لایه هایی هن که لوکالی توی هر صفحه خیلی به هم خوب وصلن، ولی بینشون با پیوندهای ضعیفتر اینا وصلن، و هر بار که شما روی کاغذ مینویسید یه لایه جدا میشه، پرینت میشه رو کاغذ و میره جلو. ولی با این وجود توی هر لایه یه نظم هندسی وجود داره. از اون طرف هم توی ریاضی، خب هر چیز تصادفی و رندومی و اول از هم توی ریاضی توصیف میکن. برای همین به طور سنتی این دوتا شبکه رو ما خوب میشناسیم. مثلا این شبکه همون لاتیس بلور یه بعدیه، این بلور دو بعدیه، این بلور سه بعدیه، و این هم یه شبکه تصادفیه. چی رو اینجا داریم اندازه گیری میکنیم به عنوان مثال؟ متوسط فاصله هر دوتا رأس. یعنی اگر من تصادفی دوتا رأس بردارم توی این شبکه، کاملا چقدر فاصله بینشون هست؟ فاصله هم از جنس تعداد یاله، یعنی فاصله این نود و این نود یکه، فاصله این و اینم یکه. حالا اگر من مثلا اینو انتخاب کنم به تصادف و اینو انتخاب کنم به تصادف، کمترین یالی که قرار طی کنم تا به اون برسم میشه این. اون موقع خب یه چیز واضحه که میفهمی، مثلا اینه که وقتی شبکه منظم باشه، هر چقدر تعداد روستی اون سیستم زیاد باشه، این متوسط فاصله خیلی زیاد رشد میکنه. و حالا بودو که کم میکنیم، بودو که زیاد میکنیم، این متوسط فاصله کم میشه. تا اینکه وقتی میرسیم توی شبکه رندوم دیگه خیلی خیلی کم میشه. یعنی اصطلاحاً جهان کوچیک میشه. یعنی هر دو تا رأس رو که به تصادف وصل انتخاب کنیم، با یه فاصله معقولی به هم وصل میشه. اینو میدونستیم از سالها پیش. اما همون جوری که خیلی از اتفاقات بامزه سیستم‌های پیچیده جاهایی می‌افتن که نه کاملاً بی‌نظمی و نه کاملاً نظم، شبکه‌های پیچیده هم تقریباً یه جای اون شکلی هست. مثلا این تصویری که الان می‌بینید، این یک عکسی از اینترنت.
که وقتی اینترنت به عنوان شبکه نگاه میکنید میبینید که نه یه شبکه کاملا منظمه نه یه شبکه کاملا بی نظمه. یه چیزی این بینابین همیشه از به یه تعابیری پیچیدگی جاییه که نظم و بی نظمی چپ و راستشن، یعنی این وسط کاره که این سیستم ظهور میکنه. یعنی اگر من بخوام شما عکس بهتری نشون بدم، اگر این یه تیکه رو بردارم زوم کنم و همجور زوم کنم میبینید که ناهمگنی میبینید و این به ما یه ایده ای میده که این شبکه های پیچیده باید یه جای بین اون باشه. حالا من یه مثال بامزه میزنم. ویکی‌پدیا شبکه پیچیده است. چه جوری؟ هر مقاله توی ویکی‌پدیا را اگه یه رأس در نظر بگیریم، مثلا این صفحه ذرات چیز مدل استاندارد ذرات بنیادی، اینا اگر یه رأس در نظر بگیرید، اون موقع با یه مش یال جهتدار، مثلا اگه شما روی این پارتیکل فیزیکس اینجا کلیک کنید، میرید توی صفحه پارتیکل فیزیکس. این شبکه اینجوری ساخته میشه که هر مقاله‌ای با لینک‌های جهتدار وصل میشه به اون مقاله‌ای که تو اون صفحه بهشون ارجاع داده میشه. برای همین اگر با همین روشی که من گفتم ویکی‌پدیا رو بسازید، اون موقع یه چیز جالبی توش میبینید. اون یه چیز جالب که خیلی وقتا ممکنه همتون تجربه کرده باشید اینه که مثلا میرید توی ویکی‌پدیا راجع به یه چیز فیزیکی بخونید، بعد مثلا یه دفعه از جای عجیب و غریبی سر در میارید. مثلا رفتید راجع به ذرات بنیادی بخونید، بعد یه دفعه میبینید که من آدم راجع به کرم بروکلی حرف میزنه. حالا من میخوام از شما سوالو بپرسم، میتونید توی این چیز چت بنویسید. به نظر شما اگه من صفحه استاندارد مدل ذرات بنیادی رو توی ویکی‌پدیا باز کنم، بعد همینجور روی لینکی کلیک کنم، بعد باز میشه میره توی صفحه دیگه، دوباره روی اون کلیک کنم، چند بار باید کلیک کنم تا برسم به صفحه کلم بروکلی توی ویکی‌پدیا؟ این بنویسید ببینم چقدر هست داری. ممنون. ببینید این نقششه، این یه برشیه که از حالا یا بر این از کرم بروکلی اگر شروع کنید، مثلا میره توی منگنز، از منگنز اومده توی آلومینیوم، از آلومینیوم اومده توی مدل ذرات بنیاد. 41 مسیر وجود داره به طول سه. مثلا شما بروکلی رو باز می‌کنید میره توی ایتالیا، بعد دبلیو ان زی بوزونز رو باز می‌کنید میره استاندارد مدل. به این میگن ویژگی اسمال ورد. یعنی این شبکه‌های پیچیده برای اینکه از یه نقطه شروع کنه و به یه نقطه دیگه برسی خیلی آسونه. این ویژگی بود که دیدیم توی یه شبکه تصادفی معمولی هم وجود داشت. چیزی که ریاضیدون از زمان اردوش بزرگ بلد بودن این بودن که شبکه رندومی میسازیم، یک رندوم گرافی میسازیم که این ویژگی رو داره. برای همین خب یه فیزیکدان همیشه اولین چیزی که به عنوان یه مدل غیر منظم برداریم یه چیز کاملا بی نظم برداریم. اما ما میدونیم که دنیا فقط این ویژگی رو نداره. یه ویژگی دیگه شبکه‌های پیچیده اینه که یه سری کسایی هستن توشون که اصطلاحا ما بهشون میگیم شاخ. یعنی اصطلاح درستش هابزه، ولی خب مثلا این طرف شاخ اینستاگرامه. یعنی چی؟ یعنی که اگر شما توی شبکه اینستاگرام رو نگاه کنید، میبینید یه سری آدم‌ها هستن که تعداد خیلی زیادی دنبال کننده دارن، مثلا کریس رونالدو. بعد یه سری آدم اینا تعدادشون کمه ولی تعداد خیلی خیلی زیادی فالوور دارن. یکی هم از این من و امثال من که خیلی هم زیادیم که مثلا 50 تا 100 تا 200 یا فوقش 1000 نفر داریم. این ساختار توی خیلی چیزا دیده میشه، توی توییتر دیده میشه و این سبب میشه که وقتی شما توزیع درجه رؤوس یه شبکه رو ببینی، یعنی الان اینجا کریس رونالدو 150 میلیون درجهشه و اینجا مثلا این آخریه 100 میلیون درجهشه. حالا اگر من بیام توزیع اینا رو بکشم، اون موقع یه اتفاقات جالب که میفته اینه که این یه توزیعی که ما معمولا بهش توی فیزیک عادت نداشتیم. این یه توزیع زنگوله نیست، یه توزیع گوسی شکل نیست. چون مثلا شما قد آدم ها رو که نگاه میکنید، قد آدم های نموداره گوسی داره دیگه. یه سری هستن که هلوش 160 هستن، بقیه آدم ها از این 160 یه کمی کمتر یا کمی بیشتره. دیگه شما یه آدم نمیدید که یه میلیون متر قدش اصلا غیر ممکنه. یعنی شما به 2 متر که میرسید میگید این استثنائه، چون توزیع قد آدم ها گوسیه. ولی اینجا اصطلاحا این توزیع ها خیلی شبیه هم به توزیع های توانی. یعنی اگر توی صفحه لوگ بکشیدشون، حالا اینو جلوتر بهتون میگم معنی چیه، اینها یه
یه توزیع درست میکنن که به صورت توانی هن. یعنی پی کی توزیع درجه کی هست کی به توان مثلا منفی آلفا. اینو برای اینکه درک کنید بذارید راجع به این حرف بزنیم. این نقشه راه‌های اصلی امریکا United States. هر تقاطعی اگر یه نود بگیرید بعد اینکه چند تا مثلا این هر چهار رو فرض کنید یه نوده بعد اون چهار تا میشه درجهش. طبیعه دیگه این اینفراستراکچری که اینجا وجود داره اجازه نمیده که مثلا شما بیشتر از چنده 3-6 راه داشته باشید. شما نمیتونید 100 راه درست کنید. برای همین اگر این شبکه رو بردارید و توزیع درجهش رو نگاه کنید یه همچین چیزی میبینید که خیلی شبیه تاب توزیع پواسون. این یعنی که تعداد زیادی از رؤوس اینجا که درجهشون مثلا 4 و هر چقدر که میاد اینجا به صورت نمایی افت میکنه این. واسه همین اگر از یه جای به بعد اگه یکی به شما بگه شانس این که یه 100 راه وجود داشته باشه میگید 0. اما راجع به نقشه فرودگاه آمریکا چی؟ مثلا این سری فرودگاه هستن که خیلی مهمن تو شرق و غرب آمریکا. مثلا میبینید که این خیلی درجهش زیاده ولی مثلا اینا کمه. برای هم وقتی توزیع درجه رو میبینید یه توزیع توانی میبینید و توزیع توانی یعنی که این دوم تا به توزیع این تهش رو ما میگیم دو. این دومش خیلی بالاتر از چیزی که افت نمایی exponentially decaying نیست، بالاتره. برای همین یه عددی که خیلی زیاده میتونه وجود داشته باشه، احتمالش کمه ولی اون احتمال خیلی بیشتر از چیزیه که شما اینجا میبینید. این پدیده رو ما خیلی جاهای دیگه هم دیدیم، یعنی قبل ترش توی مسائل اقتصادی و مالی هم دیدیم. شاید مثلا شنیده باشید که مثلا میگن 80% ثروت دنیا دست 20% مردم، یا مثلا توی هر انتخاباتی که میشه یه کچلی پیدا میشه یکی از این عکس رو برمیداره میگه که آره مثلا انقدر درصد ثروت دنیا دست انقدر زد. اون اینکه این عدد دقیقا چقدر مهم نیست. چیزی که مهمه اگه اینکه مثلا میگیم 80-20 اگه میگیم 90-10 مثلا که اگر ما میگیم 80% ثروت دنیا دست 20% مردمه، اگر شما برید همون 20% پولدارا رو بردارید میبینید باز توی اون جامعه 80% ثروت دست 20%شونه. و باز اگر به تون 20% نگاه کنید میبینید این الگو داره تکرار میشه. این یه چیزی که ماش میگیم فرکتال بوده و این فقط مخصوص درآمد نیست، راجع به تعداد فالوورهای اینستاگرام هم هست. مثلا شما میتونید بگید که 80% فالوورهای دنیا دست 20%. این 80 عدد درست نیست ولی این الگوه مهمه، خیلی نزدیکی. برای همین تو انتظار اینه که توزیع درجه شبکه‌های واقعی هم این شکلی باشه. شبکه‌ها میتونن خلاصه که شکل‌های عجیب و غریبی داشته باشن. مثلا میتونن کاملا دو قطبی بشن، میتونن یه عده استقلالی میشن، یه عده پرسپولیسی میشن، یا میتونن شبکه‌ها لایه لایه باشن. یعنی مثلا شما شبکه حمل و نقل رو نگاه کنید، مثلا اینجا توی یه لایه اتوبوس دارید، توی لایه مترو دارید، توی لایه هواپیما دارید و این لایه‌ها با هم برهم کنش می‌کنن و اینها ساده نیست. به همین خاطر یک ریاضیات عظیمی وجود داره که راجبه این ویژگی‌ها و اتفاقات عجیب و غریب این شبکه‌ها حرف می‌زنه. پس شبکه‌ها مهمن چون یه ابزار ریاضی خیلی مهمه. فرقش با چیزی که ما توی فیزیک میدونستیم چیه؟ ما همیشه توی فیزیک اصطلاحاً روی منیفولد ها زندگی کرده. منیفولد یه خمینه است که همیشه میگن به طور موضعی شبیه اعداد حقیقیه. Locally looks like R. یعنی ما همیشه راجبه مش فضای پیوسته داشتیم حرف میزدیم. هر دینامیکی که مطالعه میکردیم این بوده که یه چاه پتانسیلی داشتیم، یه ذره رو ولش میکردیم، قل میخورده میرفته پایین. همه چیز پیوسته بوده. ما الان اینجا دیگه روی منیفولد ها زندگی نمی کنیم، روی خمینه های ترتمیز زندگی نمی کنیم. برای همین ریاضیاتمون میره سمت ریاضیات گسسته و واسه همین فیزیک دونا به طور رسمی هیچ آموزشی توی این داستان نده. یعنی شما حتی توی کل لیسانس، یعنی کلن، یعنی صادقانش اینه، کل دانشکده فیزیک ساخته شدن که کیهانشناس و ذرات بنیادی کار تربیت کنه. یعنی دانشکده‌های فیزیک برنامه درسشون اینجوریه که آقا ما می‌خوام یه مش های انرژی فیزیسیست تولید کنیم و یه مش کیهانشناس و یه چیزای این وسط.
شما از روز اول که میرید ریاضی میخونید و کلکیولس و ریاضی فیزیک میخونید و بعد نسبیت میخونید و تنسور میخواد میگیرید، همه اون ریاضیات در راستای سوق دادن آدم ها به ریاضیاتی که در نهایت به منیفولد ها ختم میشه. واسه همینه که فیزیک آماریش کار کردن خیلی کار سختی تو دنیا برای عنوان فیزیسیست، چون شما آموزش های رسمی تو اون جای دیگه است. برای همین فیزیک آماری کار کردن خیلی کار سختیه به نظر من. حالا دوستان خیلی ناراحت میشن، ممکنه میگن حساب تانسوری خیلی سخته و اینا، من کار ندارم. خلاصه که من الان یه ساختار ریاضی عجیب و غریب دارم. مثلا پرس نه آقا راجع به بلاک چین چی؟ من یه چیز راجع به من تخصصم چیز نیست، ولی چیزی که از نظر شبکه مهمه، یک مفهومی که توی بلاک چین مهمه اینه که میگن دیسنترالایزد، یعنی مرکزی نیست اکثر این چیزها. این دیسنترالایز بودن رو میشه روی این مفهوم شبکه هم کاملا دید، یعنی میشه طراحی کرد، میشه اصلا این سنترالایز بودن رو پخش کرد توی شبکه. حالا من چند تا مثال براتون حل میکنم که اینو با هم بفهمید، ولی قبلش میخوام یه حالت کلاستوری یه چیزایی یه ذره درس بدم. ببینید این یه تصویر از یه شبکه است. اون قسمت هایی که به هم وصلن یا توی ریاضی ما به این میگیم مؤلفه های همبند یا همبندی، connected components، این سه تا نود به هم وصلن، هر قشای خاکستری که دوره اینا میبینید اینا نشون دهنده یه مؤلفن. یعنی این تصویر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا مؤلفه داره که این مؤلفه ها یعنی داخلشون همه روز به هم وصله. به این بزرگترین مؤلفه ما میگیم مؤلفه قول، جوینت کامپوننت، و این یه ویژگی بامزه‌ای داره. یعنی توی شبکه ها این مفهوم مهمه. چرا مهمه؟ فرض کنید که شما توی این جزیره دارید زندگی میکنید و شما مریض میشید و شما ممکنه خوب بشید یا خدای نکرده به رحمت خدا برید یا هر چیزی، هر اتفاقی که براتون بیفته خارج از این منطقه نیست، چون شما کانکت نیستید با بقیه دنیا. خب این اقتصاد ایرانی شکلیه دیگه، الان ما به هیچ جایی وصل نیستیم واسه همین که این قضیت میشه. اما از اون طرف وقتی شما مثلا نگاه میکنید به شبکه‌هایی که به هم وصلن، خب خیلی اتفاقات خوب و بد با هم میفته دیگه. اتفاق خوبش اینه که راحت اینجا شما میتونه از انگلیس پول بفرستید به آلمان، از اتفاق بعدش هم اینه که از چین ویروس بلند میشه میاد ایران. واسه همین این مفهوم پیوستگی به این معنی همبندی، کانکتد بودن، خیلی مهمه. حالا من مثلا یه سری کار با مزه میشه کردیم، مثلا ماتریس همسایگی اگه یادتون باشه که میگفت کدوم دوتا رسم هم وصلن، میشه یه جوری مرتب کرد که همه جا صفر باشه و یه سری بلوک ساخته بشه که داخل همه این بلوک ها یکی، بعد اون بزرگترین بلوک که بشه میگیم جوینت کامپوننت، مؤلفه قولاسا رو از این بالاتر تمیز نگه داریم و ریاضیاتش رو دنبال کنیم. اما اینو فقط به عنوان قصه گفتم. اما اتفاق با مزه که میشه دید توی شبکه ها اینه که اگر من وقت دارم یه شبکه اینجوری نگاه میکنم، اندازه این بزرگتر مؤلفه رو نگاه کنم، اندازه بزرگتر مؤلفه یعنی تعداد رؤوسی که توش هست، مثلا 50 تا 100 تا، اون موقع بیام با یه احتمالی هر لینکی رو قیچی کنم، اون موقع چه بلایی سرش میاد؟ اگر این احتمال خیلی زیاد باشه یعنی که تمام این مؤلفه‌ها شروع میکنن ناهمبند شدن و یه تعداد زیاد مؤلفه درست. برای همین اگر این فی احتمال وجود لینک بین دوتا رأس باشه، وقتی این فی خیلی زیاده یعنی خب سایز اون بزرگتر مؤلفه همبندی اندازه کل شبکه است دیگه، همه به هم وصلن. اما وقتی اینو کم میکنیم هی اینا شروع میکنن دیسکانکت شدن، دیسکانکت دیسکانکت، و از یه جای به بعد این صفر میشه، یعنی که همه تبدیل میشن به یه مش جزیره. این چیزی که اینجا میبینید یه مسئله که ما از قدیم توی فیزیک بلد بودیم، بهش میگفتیم باند پرکولیشن، تراوش پیوندی. اینو کجا توی فیزیک دیدیم؟ مثالش اینه، شما فرض کنید یه توری دارید، توری مثلا این درهای توری که تابستون میذارید، از یه طرفش به این اختلاف پتانسیل وصل میکنید و در نهایت سر اینو وصل میکنید به یه چراغ، بعد شروع میکنید با یه قیچی دونه دونه این شبکه رو این اتصالات رو قیچی کردن، همجور قیچی میکنید به یه جایی میرسید که یه دفعه این لامپتون خاموش میشه. یعنی اون اختلاف پتانسیلی که بین این شبکه برقرار کردید از یه جایی به بعد یه دفعه افت میکنه، یعنی بوده یک چیزی و بعد صفر میشه.
این یک نوع گذار فاز شبیه به همون گذار فازی که ما توی آیزینگ دیدیم، گذار فاز پیوسته است. حالا چرا این مهمه؟ برای اینکه اولا قشنگه از لحاظ ریاضی، دوم که میخوایم ازش استفاده کنیم به عنوان یه مسئله. بذارید من چند تا چیز شبیه سازی بهتون نشون بدم از این داستانهای بامزه. این که چه مقدار من دارم با چه احتمالی اینو اینجوری قیچی میکنم، اینو میشه تعبیرش کرد به متوسط درجه هر نود. وقتی متوسط درجه هر نود زیاد باشه، یعنی که با احتمال زیاد لینک ها وجود دارن دیگه. حالا من میخوام که این عددو از اینجا، وقتی متوسط درجه رو صفر، یعنی هر رأسی با احتمال هر رأسی تقریبا هیچ کانک نیست، اینو میخوام روی شبکه کاملا تصادفی که بهش میگم شبکه همگن یا شبکه اردوش رینی. این چیزی که ریاضیدونا از اسم اینا معلومه دیگه، اردوش و رینی آدمای خیلی پیری ان دیگه، مردن، یعنی توی پیر توی تاریخ ریاضی. روی شبکه تصادفی، کاملا تصادفی، من این عددو زیاد میکنم. این زرده بزرگتری مؤلفه همبنده و این دومی مؤلفه بزرگ همبند. به تغییر اندازه اینا دقت کنین. من همونجوری که اینو زیاد میکنم، هی این یال ها ایجاد میشن و بعد میبینید که اون بزرگتری مؤلفه رشد میکنه. اما هر چقدر که میرم، حواستون باشه که سایز دومی بزرگترین هم رشد میکنه. میبینید یعنی تقریبا اینجا الان اون دومی هم تقریبا به اندازه اولیه بزرگی. تا اینکه من میرم جلو و از یه جایی به بعد الان اون نزدیک به یک که میشم، یه اتفاق خیلی جالبی میفته و میبینید که اون جگری رنگی قرمزه از بین رفته و دیگه هر چیزی که وجود داره توی اون بزرگترین مؤلفه است. ما اصطلاحا هم میگیم توی این سیستم با زیاد کردن این پارامتر این قوله پیدا شد. حالا این روی یک بود، یعنی وقتی متوسط درجه رؤوس یکه. یعنی چی؟ یعنی هر رأسی به طور متوسط فقط با یه نفر دیگه وصله. این آستانه تراوشه روی شبکه تصادفی. حالا من اینم خواهرم روی شبکه‌ای که توضیحش یه توضیح دومکلوفته. دومکلوف یعنی همون چیزی که توی اینستاگرام و فیسبوک و ویکی‌پدیا و اینجور جاها دیدیم، یعنی اینا توشون هاب وجود داره. اون موقع من روی همین یک وقتی اینو ران میکنم، میبینید که همه رفتن توی مؤلفه زرد. یعنی حتی قبل از یک هم که باز نگاه کنید، میبینید باز همه توی مؤلفه زردن. یعنی چی؟ یعنی اگر ساختار از کاملا تصادفی بودن بره به یه سمت که یکمی استراکچر بشه، یکمی ساختار معقولی توش پیدا کنه، که اینجا مثلا آدمای پیدا شدن که درجهشون خیلی زیاده، اون موقع میبینید که هر چقدر من اینو کم میکنم بازم این سایزش قابل توجهه. و حواستون باشه که این شبکه محدوده. اگر تعداد رؤوس خیلی زیاد بود، اون موقع این آستانه تراوش جاش مهم بود. برای همین میبینید که آستانه تراوش روی شبکه تصادفی، به وقتا میگیم شبکه همگن، یکه. اما حقیقت اینه که برای شبکه به اندازه کافی بزرگه ناهمگن، این آستانه تراوش تقریبا نزدیک به صفره. اولین درس در شبکه. بریم یه مثال دیگه. میخواییم جامعه رو واکسن بزنیم. من دارم اینا رو بهتون نشون میدم برای که ساختار شبکه تصادفی کامل و شبکه پیچیده رو بفهمید. فرض کن این خیلی مثال باحالیه. بذارید اینجوری شروع کنیم. من میخوام یه تعداد واکسن دارم، مثلا فرض کنیم میخوام 40، من به قدر واکسن دارم، به قدر ایران واکسن خریده که میتونه 40% مردم رو واکسن بزن. چجوری واکسن بزنیم؟ استراتژی مؤثر واکسن زدن چیه؟ خب میدونید واکسن زدن دو تا خوبی داره. خوبی اول اینه که شما واکسن میزنید و یه نفر ایمن میشه. خوبی دوم اینه که کسی که ایمن میشه ناقل هم دیگه نیست. برای همین واکسن کردن یه اثر اولیه داره و یه اثر ثانوی. اینکه شما به روش‌های مختلف آدم‌های مختلف 40% واکسینه کنید، اون رسالت اولیه رو انجام دادید.
یعنی همه 40% آدم ها رو ایمیل کرد. سوال راجع به اون اثر ثانوی است که چه مقدار از جامعه رو میخواید ایمیل کنید. این یه شبکه خیلی کوچیکه. فرض کنید من میگم آقا تصادفی میخوام 40% مردم رو ایمیل کنم. اونایی که واکسن میشن رنگشون آبیه، اونایی که از واکسینه نشدن خاکستری هن و همون اون سایز لارجست کامپوننتی که راجبش قبلا داشتیم حرف میزدیم قرمز. ببینید این نشون میده که این آدم آبیا که دیسکانکت شدن، چون دیگه واکسینه شدن دیسکانکتن، پس توی شبکه برهم کنشی نیست. یه تعداد آدمی هم هستن که خاکستری هن، اینا هم با اینکه واکسینه نشدن ولی از شبکه افتادن بیرون. به این میگن هرد ایمیونیتی، ایمنی گلی. یعنی این آدم کاری نکرده ولی چون گلهش واکسن زده اینم ایمنه. ببینید راجبه ایمنی گلهی خیلی بد توی رسانه حرف میزنه، اینکه بهش میگیم گلهی بخاطر اینکه گله است. داریم راجبه هرت حرف میزنیم، گله حرف میزنیم. حالا اینکه به آدم و بعضی ها ناراحت میشن اگه بگیم گله آدم، خب اون یه بحث دیگه است. اما ایمنی گلهی دو جور حاصل میشه، یا از طریق واکسن یا از طریق اینکه طرف بیمار میشه و وقتی خوب شد دیگه میدونیم یعنی اینه که واکسن خورده. برای همین استراتژی اول پاندمی، اون اول که کرونا داشت همینجوری میومد دنیا رو میگرفت، مثلا انگلیس اومد گفت که ما هرد ایمیونیتی میکنیم به شیوه بعدش، یعنی هیچ ممنوعیتی نمیذاریم مردم همینجور مریض بشن، بعد سیستم رسه به جایی که بهش میگه هرد ایمیونیتی بعد کار میکنه. خب این ایده درستیه، یعنی یه اتفاق میفته. اما خب خطرش اینه که وقتی میخواد سیستم از روش مریض شدن برسه به ایمنی گله‌ای، تعداد زیاده از پدر بزرگان ما هم بزرگان رو از دست میدیم. واسه همین این راه بدی از لحاظ اخلاقی. برای همین نباید این کار کرد. حالا اینو نگاه کنید، این روی چه شبکه‌ای بود؟ این شبکه تصادفیه. ببینید این اردوشرینی شبکه تصادفیه. من رندوم یه سریا رو میتری کنم با واکسن زدم. حالا بیایم یه کار بامزه تر کنیم، به جای اینکه رندوم بزنیم بریم لیست درست کنیم از آدمایی که اصلا بهشون میگیم سوپر اسپریدر، آدمایی که تعداد زیادی کانکشن دارن، آدمایی که همش بیرونن، این طرف اون طرفن، راننده تاکسی ان، خیلی ارتباطشون زیاده با مردم، استرانگلی کانکتد. ببینید چه اتفاقی افتاد. فقط انقدر جامعه موندن که اینا آسیب پذیرن. چرا؟ چون وقتی شما تعداد زیاد از آدم ها که خیلی اتصال دارن رو قطع میکنید یه دفعه سایز کم میشه. اما خب این اتفاق بریم روی شبکه واقعی تر نگاه کنید. پیوند مؤلفه ها محدوده یا تو مقیاس بزرگتر بیشتر میشه؟ اگر منظور تعداد لینکه، اینجا فرض بر اینه که میشه تعداد لینک رو ثابت نگه داشت. مثلا بگیم که 500 تا لینک رو پخش میکنیم توی دو شبکه مختلف به روش های مختلف. بعد اوکی، حالا این یه شبکه که واقعی تره، یه شبکه که ناهمگنه و توش تعداد زیادی آدم وجود داره که درجهش کمه، ولی یه سری آدم وجود داره که درجهشون خیلی زیاده. حالا اگر من اینو رندوم بزنم، این اتفاق، یعنی اگر ما بخوایم تو جامعه، این نزدیک به واقعیت تره، اگر من جامعه رو رندوم واکسینه کنم با این مقدار، میبینید که خیلی اثرش کمتر از وقتیه که شبکه کاملا تصادفی بود. یعنی وقتی شبکه تصادفی بود با زمانی که شبکه ناهمگن باشه، میبینیم که این اثر رندوم کار خیلی ابلهانه‌ایه. ابلهانه به این معنی که اون اثر ثانویه که علاقه من بودیم خیلی کمه. از اون طرف اگر ما توی این مدل ناهمگن بیایم اون آدم های پر لینک رو واکسینه کنیم، میبینید که تق اون سایز بزرگتری مؤلفه خیلی زود کم میشه. اوکی؟ اما یه سوال خیلی مهم اینجا پیش میاد. سوال چیه؟ سوال اینه که ما الان میفهمیم که اگر میخواییم واکسیناسیون رو انجام بدیم، بهترین راه اینه که اینکه افراد خیلی زود به احتمال راجب این حرف میزنه، راجب دینامیک حرف میزنه. سوال اینه، حالا که من فهمیدم اگر قرار واکسیناسیون انجام بشه بهتره که اول آدمایی که سوپر اسپریدرن رو
واکسن بزنم، خب خیلی خوب این کار رو انجام بدم، شبکه رو من باید بشناسم. در عمل ما نمیدونیم شبکه چه شکلیه، در عمل ما نمیدونیم سوپر اسپریدر ها کیه، در عمل ما نمیدونیم که کی چند تا کانکشن داره. و حواسمون هم باشه که در عمل مسئله پیچیده تره، چون این یه شبکه ایستاه، شبکه های واقعی ایستا نیستن، این کانکشن ها در زمان تغییر میکن. یکی یه سوالی پرسیده، فینگلیش نمیشته، من کلا فینگلیش بلد نیستم بخونم، یا فارسی بنویسید یا انگلیسی، خیلی کار زشتیه فینگلیش نمیشته. خب حالا چاره چیه؟ آیا وقتی من نمیدونم که اصطلاحاً underlying structure، شبکه اون پایین دقیقاً چه شکلیه، باید چی کار کنم؟ یه حقه بامزهی وجود داره و حقه اینه که به جای اینکه ما بریم آدم‌ها رو به تصادف انتخاب کنیم، بیایم بگیم که آدم‌ها رو به تصادف انتخاب کنیم، بعد بگیم یکی از دوستاتو معرفی کن، ما میریم خودتو اون دوستتو واکسن میزنیم. این تعبیرش اینه که تفسیر ریاضیش اینه که به جای اینکه بریم رندوملی نود انتخاب کنیم، میریم یال انتخاب میکنیم، یه دونه یال رو برمیداریم به تصادف، دو سرش رو واکسن میزنیم. شاید بپرسید که این با اون حالت تصادفی آدم ها رو انتخاب کنیم فرق نداره، ها؟ خب بذارید اینو تست کنیم. من 40% آدم ها رو رندوم انتخاب میکنم، انقدر میمونه. اگر استرانگلی کانکتد رو انتخاب کنم، انقدر میمونه. اگر این روشی که گفتم رو بکنم، بریم یه آدم بگیم هر کسی که واکسن زدیم، بگیم اون کسی هم که دوست داری و واکسن بزنیم و بگو واکسن بزن. دیدید چقدر فرق کرد؟ یعنی برای اینکه مقایسه کنید، این رندومه و این اون یکی رندوم است. به این مسئله خیلی مهم، یعنی اگر بیشتر فرسون میخواییم 60% جامعه رو واکسینه کنیم، این رندوم واکسینه کردن کماکان یه تعداد زیادی آسیب پذیر میذاره. اما اگر اینجوری کنی میبینیم که تعدادش خیلی کم میشه. این استراتژی نسبت به استراتژی قبلی یه فرق جدی میاره، بدون اینکه ما بدون اون شبکه که اون پشت نشسته چیه. این مسئله چیزیه که در عمل در ریاضیات بهش میگن تناقض دوستی. صورت این مسئله به صورت غیر رسمی اینه که به طور متوسط دوستای شما دوستای بیشتری از شما دارند. ممکنه یه ذره ناراحتتون کنه، ولی حقیقت اینه که هر چقدر شبکه ناهمگنتر باشه، این تناقض جدی تره. یعنی اینکه به طور متوسط دوستای شما بیشتر از شما دوست دارند. برای همینه که وقتی ما داریم روی لینک جمع میزنیم خیلی مهمه. خب پس این یه روش واکسیناسیونه. اما ممکنه الان بپرسید که چرا الان اینجوری واکسیناسیون نمی‌کنه؟ جواب اینه که خب ساینتیست‌ها که واکسیناسیون نمی‌کنن، دولت‌ها واکسیناسیون می‌کنن و به خاطر هزار تا مسئله دیگه الان اولویت اصلا این چیزا نیست. اولویت الان با اونایی که کسی رو واکسن بزنیم که اگه واکسن نگیره می‌میره. اصلا کاری نداریم چه جوری ویروس داره تو جامعه پخش میشه. اولویت با اینه که آدما نمیرن. واسه همین فعلا اولویت نه با رندومه، نه با رندوم لینک، نه با استرانگلی کانکتد. اولویت با کسایی هستن که مثلا کارمندای بخش درمان و این حرفا. اون پارادوکسی که راجبش حرف زدم اسمش از فرنچی پارادوکس. من نمیخوام راجبش وارد شم و ریاضیاتشو بهتون نشون بدم، چون که امیدوارم آدما به قدر کافی علاقه مند بشن که برن یعنی چی این آدما به طور متوسط دوست. حرف الکی نیست، این واقعیته. پارادوکس به معنی نیست که اشتباهه، به معنی که به نظر اشتباه میرسه. خب وقتمون کمه، ولی بذارید این من یه گله یه من نشون میدم بهتون که چند تا شبکیه چیزترم ببینیم، عجیب و غریبترم ببینیم. این اون موقع تالا ما راجبه شبکه های حرف میزدیم که ایستا هستن، یعنی که فرضینه که اگه این آدم اینجاست، این آدم اینجاست، این لینک اینجایی همیشه هست. خب این مدل نیست که به واقعیت نزدیک باشه، ولی خب بدم نیست. حالا فرض کنیم که آدما مثلا آنفولانزا مریض میشن، خوب میشن، دوباره آنفولانزا میگیره. یعنی یه حالت موجی وجود داره، یه نوسانی وجود داره بین خوب بودن و مریض بودن. اون موقع
هرد ایمیونیتی از دو راه حاصل میشه دیگه، یعنی یا واکسن بزنیم یا اینکه ما مریض که شدیم خوب شدیم خوب بمونیم. حالا ایده اینه که آقا من هیچی واکسن نمیزنم، میخوام برسم جامعه برسه به هرد ایمیونیتی روی شبکه ایستا. میبینید که این هی شروع میکنه نوسان کردن، آدمای مختلفی قرمز میشن، یعنی هی همینجور تعداد مریضا داره بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه. این پارامتری که اینجا هست داره میگه که چقدر ویروس میتونه منتقل بده به طور متوسط از آدم به آدم دیگه. خب قاعدتا این راه خوبی نیست، بیایم یه کاری کنیم. پس بیایم این دوز واکسن رو همزمان چجور وای میسته. فرض کنید که من با یه ریتی هم دارم همینجور جامعه رو واکسینه میکنم، اینا تصادفی. اون موقع میبینید که یه سری آدم سیاه میشن به خاطر واکسن و مریضی هم داره دیرتر روشن میکنه. ولی اگر اینو کمی باش ور بریم میبینیم که در جامعه به ایمنی گله میرسه. الان مثلا راجع به ایران هم یه بحث این شکلی وجود داره که مثلا حدس میزنن که مثلا من نمیدونم اینا رو راجع به ایران. مثلا میگن که آقا توی ایران 30-40% مردم حداقل بیمار شدن و از طریق بیمار شدن الان اون پاتنو داره، آنتیبادیو داره. حالا بعضی‌ها میگن بیشتر بعضی‌ها کمتر، اما فرض کنیم مثلا 40% ایرانی‌ها این آنتی‌بادی‌ها دارن، پاتنه مریضی‌ها دارن. حالا اگر ما بیایم 20% جامعه هم که باقی‌ها هم بتونیم واکسن بزنیم، ایران سریع میرسه به اون حد هرد ایمیونیتی. حالا امیدواریم که این اتفاق بیفته دیگه، یعنی ما بتونیم با شما جمعیت زیاد این واکسن خیلی کمی جامعه رو ایمن کنیم. اما خب همونطور که گفتم شبکه‌ها دینامیک دارن، یعنی اینکه همینجوری که می‌بینید آدما جابجا میشن، آدم میره مدرسه، میاد میره مهمونی و اون موقع باز اتفاقات مختلفی. من هدفم از این مدل سازی نیست که اینا رو توضیح بدم، می‌خوام بهتون بگم که مدل‌ها رو میشه خیلی متفاوت دید. مثلا لاتیس مسخره ترین حالتی که فیزیک دونه حلش میکنه. برای همین توی اینجور مسئله مهمه که شبکه رو خوب بشناسید. اوکی، برگردیم به قسمت آخر. این قسمت راستش من باید زودتر میرسیدم ولی اشکال نداره، خسته شد میتونیم دوباره چای بخوریم. ببینید وقتی ما راجبه دینامیک توی فیزیک حرف میزدیم این بود که دینامیک این شکلی بود از یک چیزی استیت یه چیزی تغییر میکنه. الان ما استیت یه چیزی روی شبکه ما برای تغییر میکنه. بزنیم مثال میزنم، یه چیزی هست که توی فرهنگ امروز ما خیلی رایجه، بهش میگن مدل های بخش بندی در همگیر شناسی. میگه فرض کنیم ما میخوایم یه جامعه که دچار بیماری شده رو مدل کنیم با ابزارهای ریاضی که بلدیم. یه ایده اینه که خب استیت هر سیستم ساخته شده از استیت تک تک اجزا، یعنی اگر یه سیستمی n تا پارتیکل داره، n ذره داره، یه سیستمی n نفر داره و هر آدمی میتونه مثلا یا سالم باشه یا بیمار، اون موقع استیت های کل سیستم تعداد استیت های سیستم که 2 به توان n، و اگه این n باشه از مرتبه میلیون 2 به توان میلیون هیچ کامپیوتر نمیتونه حلش کنه، کاغذ اونه که هیچ. برای همین میشه کارهایی کرد و این مسئله رو مدل کرد. حالا فرض کنم که هر آدمی مثلا توی ساده ترین حالت یا مریضه یا بیماره، اون موقع دینامیک میگه که اگر آدم سالم در زمان تی صفر مثلا در استیت اس باشه، این آدم با نرخ بتا طی زمان مریض میشه. این چیزی که همه تو معادل دیفرانسیل دیدیم دیگه، یعنی یه سیستم از استیت اس میره به استیت آی با نرخ بتا و میدونیم که اس به اضافه آی هم توی کل سیستم ثابته، تعداد افراد سالم و مریض اندازش از اندازه کل جمعیت، یعنی هر چقدر این کم بشه این زیاد میشه. اینه دیگه معادل دیفرانسیل ساده‌تر معادلای رشد لاجستیکی که همه دیدیم. این وقتی میخواد کم بشه تعداد آدمای سالم با نرخ بتا متناسب با اندازه اون زد x تعداد آدمای مریضه، و از اون طرف هم همین شکلی، یعنی یه مدل لاجستیک ساده داریم به این میگیم مدل SI، یعنی آدم ها ساسپتبلند و بعد انفکتد میشن. اینو بلدیم حل کنیم، اما حواستون باشه من این معادله دیفرانسیل هیچ چیزی راجع به استراکچر شبکه به من نمیگه، نمیگه که این پخش داره کجا انجام میشه. این معادله دیفرانسیل که ما همه بلدیم حلش کنیم و زیاد هم دیدیمش، این عین مدلایی که میگه یه مش خرگوش وجود دارن، یه مش روباه وجود دارن، بعد روباها با یه نرخ این خرگوشا رو میخورن، آیا خرگوشا منقرض میشن یا نه.
و این به اینا میگن فولی میکس پاپولیشن مدل، یعنی مدل هایی که شبکه مهم نیست، همه به هم دسترسی دارن، یعنی خرگوشی که اینجا هست و روباهی که اینجا هستن باز هم میبینن. اما ما یک ساعت اینجا حرف زدیم با هم که آقا این شبکه مهمه، پس این مدل سازی ساده شبکه هنوز توش لحاظ نشده. واسه همین خیلی وقت فیزیک دونا از این مدل ها حل میکنن بدون شبکه و این کار درستی نیست، یعنی نه اینکه درست نیست، خیلی از واقعیت دوره. حل اینم بلدیم دیگه، یه خط خمه اینجوری میده که انحناش عوض میشه، این میگه که تعداد آدمای مریض ما میدونیم eventually سرانجام چون که همه که سالمن دارن خورد مریض میشن، میدونیم که در تیه بی نهایت همه باید مریض شن. تنها چیزی که اینجا مهمه اینه که این تغییر انحنا کجا انجام میشه، یعنی با تجربه این نرخ بتا میشه اینو کنترل کرد که این زودتر نقطه عطف عوض شه یا نه. میشه مدل رو پیچیده ترش کرد، میشه بگیم که آقا آدم ها درست سالمن و مریض میشن با این نرخی، ولی خب آدم ها از یه جایی به بعدم یا خوب میشن یا میمیرن، و تحت هر دو صورت برای شبکه برهمکنشی فرق نداره، آدمی که خوب شده و آدمی که مرده جفتشون برهمکنششون یکسانه، برهمکنش نمیکنه. باز اینو میشه حل کرد، اینو میشه دوباره سه تا معادله دیفرانسیل نوشت که اینا هم جفت شدن و از این خما هم این شکلی در میاد. این حل عددی احتمالاً هم اگر توی این شبکه های سوشال مدیا شنیدید که میگن نمیدونم خما flatten the curve، منظور این curve infected آدمای آلوده، ایده اینه که این نوک این زیاد نره بالا، چون یعنی آدمای زیاد نه، ایده اینه که اینا یه کاری کنیم با یه سری کنترل ها که این کم بشه. ولی کماکان این مدل SIR که مدل تقریبا خوبی هم هست روی داره یه فولی میکس پاپولیشن حل میشه، روی جامعه ای که هر کسی میتونه همه رو، اینه یه گاز ایدئالی که هر ذره توی پیستون مهم نیست کجاست، نسبت به هم یه وضعی داره، همون نمیبینن اینجا، همون میبینن ولی مهم نیست که کجا. حالا برای اینکه من بتونم این شبکمو وارد کنم چی کار باید بکنم؟ حقیقت اینه که خب طبق انتظارم وقتی من میخوام این بگم به جای اینکه روی منیفولد داره حل میشه، روی شبکه حل میشه، یعنی یه پدیده دینامیکی دارم که به جای اینکه روی خمینه حل بشه روی گراف داره حل میشه، روی فضای گسسته حل میشه، اون موقع حل معادلاتمون سخت میشه. یه سری روش‌های ریاضی وجود داره که من نمیخوام بهشون بگم، مثلا حل میدان میانگین و اینا، ولی یه سری حقه خیلی بامزه وجود داره. ببینید این یه مسئله دینامیکیه، یعنی زمان وجود داره، توی هر زمانی من میتونم به شما بگم که این یکی اینفکتد مقدارش چقدر، این یکی چقدر. اما یه موقع من میخوام به این فکر کنم که این انتها در بی‌نهایت این کجا وایساده، یعنی من به جای اینکه بخوام مسئله به عنوان دینامیکال سیستم روش نگاه کنم در طی زمان، میخوام اینو به عنوان دینامیکال سیستم نگاه کنم که در انتها کجا وایساده. اون موقع یه تریک خیلی بامزه‌ای وجود داره، بذارید این اسلاید بعداً راجعش حرف میزنم، و اینه که شما خیلی ساده میتونید مدل SIR رو که آدما سالمن مریض میشن و بعد خوب میشن و به جای اینکه بیاد روی دینامیک زمانی بهش نسبت بدید، میشه اینو خیلی راحت تقریب زد و با یه مسئله تراوش پیوندی که راجبش حرف زدیم راجبش صحبت کنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه این کروی رو میبینید که اینجا اومده نوشته recovered، یعنی آدم که سالم بودن مریض شدن و خوب شدن. ما به این در هر زمان میگیم اندازه اپیدمی، برای همین توی هر زمانی روی نمودار من میدونم اندازه این چقدر. اما حالا من به عنوان دولت مرد، به عنوان کسی سیاست گذارم سوال میکنم که آقا من کار ندارم امروز و فردا چیه، ته کار چند نفر مریض میشن؟ یعنی من به جای اینکه این داینامیکو اینجا نگه دارم میگم ولش کن، اینو تبدیلش کن به مسئله پرکولیشن، به مسئله تراوش، اون موقع احتمال وجود لینک بین دو نفر خیلی مربوط میشه به این احتمالی که به اون ریت های اون نرخ هایی که S تبدیل میشد به II تبدیل میشد به R. برای همین اون موقع میتونیم این مسئله رو خیلی راحت بیاریمش به عنوان مسئله تراوش حل کنیم. چرا خیلی راحت؟ چون که حل یه معادله دیفرانسیل این شکلی روی یه شبکه کار آسونی نیست، اما وقتی این مسئله تبدیل میشه به مسئله ایستا، اون موقع من میتونم خیلی راحت ساختار گرافمو لحاظ کنم توی این مدل. مثلا من بلدم
که نقطه بحرانی اون احتمالی که از اینجا به بعد شبکه شروع میکنه به بزرگ شدن هست این. این متوسط درجه است. خب؟ و این چیز خیلی جالبی برای من، چون یه چیزی شنید بهش میگن آرنات، بهش میگن عدد سرایت پایه، یعنی که در هر آدم میتونه چند نفر رو مریض کنه. هرچقدر خب این زیاد و زیاد باشه، این میتونه فاجعه درست کنه دیگه، نه؟ یعنی اگه بیشتر از یک باشه میشه یه انفجار خیلی اکسپوننشیالی توی مدلای، حتی توی مدلای نتورکی، توی مدلای پایه قشنگ اینه که چیزی داره اکسپوننشیالی رشد میکنه. اما خب میتونید اینو بردارید، اینو باش بازی کنید و اینو تبدیلش کنید به این احتماله. اون موقع میتونید یه مسئله خیلی عجیب و غریب و به عنوان مسئله اپیدمی ایستا حل کنید و خب ببینید که مثلا این نقطه کجاست اولا، دوما اندازه اپیدمی چقدر، چند نفر آدم در نهایت مریض شدن. راجب واکسیناسیون هم میتونید این مدل های دینامیکی رو داشته باشید. مثلا فرض کنید یه استراتژی واکسیناسیون اینه که من این الان استراتژی واکسیناسیون اینه که تعداد آدمایی که میمیرن مینیمایز بشه. من میگم مسئله بهینه‌سازی داریم و اونه که این آدمایی که مردن بعد از بیماری اینا کم بشن. راه چیه؟ راه اینه که خیلی خوب از این قبل این آدما با یه نرخی از حالت سالم مریض میشن، بعد با یه نرخی میمیرن، با یه نرخی خوب میشن. اما توی این مسئله ما یه سری آدم هم میاییم از همه واکسن بزنیم. خب واسه همین الان این مدل وقتی روی شبکه ران میکنیم، میتونیم بسته به نرخایی که توی هر کدوم از این گزارها وجود داره جامعه رو کنترل کنیم. مثلا سوال اینه که من 100 میلیون واکسن دارم، خواهم توی کل اتحادی اروپا پخش کنم با این هدف که آدم ها کمتر بمیره. بعد سوال مهمه که خب توی چه بازه زمانی، تایم اسکیل ها مهمه. اون موقع شما میتونید با ایجاد این قرنطینه و ممنوعیت های خاص و بستن دانشگاه ها و اینها این پارامتر رو عوض کنید. یعنی مثلا وقتی شما میاد دانشگاه رو میبندید، مثلا ما اینجا توی فنلاند از اسفند گذشته خونه نشینیم، همه چی بسته است. وقتی شما میاد این اصطلاحاً تداخل میکن، چی میگن؟ ورود میکنی و مسائل رو به زور اینجوری همه چیز رو میبندی، این نرخ کم میشه. این نرخ که کم میشه، اون موقع تو میتونی با تعداد زیادی تعداد کمی واکسن هم تعداد زیادی آدم رو نگه داری. یا اینکه یه سوال دیگه، الان مسئله پاندمی کرونا اینجوریه که خب کرونا اومده پدر همه رو در آورده، واکسن پیدا شده. اما مثلا راجع به آنفولانزا اینجوری نیست. ما راجع به آنفولانزا هر سال داریم واکسن درست میکنیم، واکسن های تغییر میدیم، هر سال جدید میزنیم. برای همین این مسئله از لحاظ دینامیکی مسئله زمان توش مهمه. شما یه موقع میتونید فرآیند واکسیناسیون رو قبل از شیوع پاندمی عمل کنید، یعنی قبل از اینکه اصلا مریضی بیاد، قبل از اینکه مثلا زمستون پاییز بیاد که آنفولانزا جدید بیاد، شما همه رو واکسینه میکنید. یه موقع میتونید بگید که نه، من برام مهم نیست که تعداد آدمایی که میمیرن چقدره، چون مثلا از آنفولانزا آدمای کمی میمیرن، من دوست دارم آدمایی که مثلا ایمن میمونن رو واکسینه کنم. خلاصه بر اساس اون استراتژی که شما دارید میتونید مدل‌ها رو مختلف بنویسید، روی شبکه حل کنید. مثلا خب توی ایران استراتژی این بوده که راجع به آنفولانزا این بوده که ما اول بریم نماینده‌های مجلس رو واکسینه کنیم. خب اینم بالاخره یه استراتژی. اینی که استراتژی چیه رو فیزیکدان و دانشمند نمیگه. دانشمندا فقط کارشونه که میگن این اینجوری میشه، اون اینجوری میشه و اون مدیره که تصمیم میگیره. اینو گفتم برای اینکه بگم ما اینجا چیکار میکنیم توی این نورد فورسک. ما این اگر روی این کلیک کنید، نوردیک ماس کووید پروژکت، این میگه که ما اینجا تعداد زیادی آدم توی دانشگاه مختلف فنلاند و نروژ و سوئد و این همین کشورهای گوشمن نوردیک دور هم جمع شدیم و تمام زورمون رو میزنیم که با همه مدل‌های مختلفی که بلدیم به دولت‌ها کمک کنیم که جلوی این پاندمی رو بگیرن و مدیریتش کنن. ببینید این مسئله مدل سازی کرونا خیلی پیچیدگی‌هاش زیاده. یعنی همین چیزایی که من بهتون گفتم خیلی ساده شده. شبکه‌ها ایستا نیستن، شبکه‌ها داینامیک دارن خودشون، یعنی شما یه پدیده دینامیکی رو روی موجود دینامیک دار باید حل کنید.
از طرف دیگه توی تمام این مدل ها این نرخ هایی که اینجا راجع به صحبت می شد مثل این بتا اینها، این داره میگه که از هر آدم سالم به هر آدم مریض یه عدد یکسانیه، در صورتی که ما میدونیم اینجوری نیست. یا ما میدونیم که آدمای پیر زودتر میمیرن، آدمای مریض بیشتر میمیرند. برای همین این سادگی ها باید تبدیل بشه به یک عالم پیچیدگی و توی مدل های مختلف لحاظ بشه، به همین خاطره که در نهایت آدم ها میان با روش های مختلف تقریبا مختلف میزنن و مسئله رو حل میکنن. اون موقع مثلا میبینیم که پیشبینی هایی که ما به دولت ها میدیم یه مدلی میگه که الان اگر اینجا باشیم از اینجا به بعد این اتفاق رو میفته، یه مدلی میگه نه از اینجا به بعد این اتفاق رو میفته. یعنی یکی به ما میگه که آخر فوریه اینقدر آدم داریم که مریض شدن، یه مدل میگه اینقدر. کدوم درست میگه؟ همشون درست میگن. باید نگاه کرد که کی فرضش چیه، کی چیو تقریب زده و کی چیو استنباط کرده. یعنی یه چیزایی از دل داده میاد، یه چیزایی از دل مدل سازی میاد و هر مدلی هم تقریبای مختلف داره. اون موقع اگر مدل مثلا یه مدل همین مدلای کامپارتمنتاله، بخش بندی که من گفتم، یه مدلای هست بهشون میگن ایجنت بیس مدلینگ، یه مدلای هست آماریا کار میکنن، مدل های مختلف میتونن پیش بینی های مختلف کنن. و یه سیاست مدار کارش اینه که نگاه کنه وقتی میبینه مدل های تقریبا یکسان با فرض های تقریبا یکسان نتایج مختلفی رو میگه، مثلا مدیر میگه که من میام از همه اینا متوسط میگیرم و اعمال میکنم. چون فیزیک و علم راجبه تصمیم گیری ها نیست، فیزیک و علم راجبه اینه که بگه اگر یه توپی رو با سرعت اولی با فلان زاویه پرتاب کردیم چند ثانیه بعد در فلان جا با فلان سرعت میاد زمین. شما تهش میتونه بپرسه که استکاک هوا رو در نظر گرفتی یا نه، یا چه پارامترهای دیگه بوده. نمیتونه علم به شما بگه که این مدرسه رو ببند، اون جامعه رو قرنطینه. اینا تصمیمی که مدیرها میگیره. برای همینه که الان توی اکثر کشورها دانشمند خیلی حرف میزنن ولی دولت مرد گوش نمیکنه. چون ممکنه یه تصمیمی که از لحاظ علمی ارمغانش کم شدن تعداد مبتلا باشه، از لحاظ سیاسی برای کشور خطر ایجاد کنه و مدیر باید هم سیاستش رو نگاه کنه هم بیمارستانش رو نگاه کنه. یا از لحاظ اقتصادی اگر شما همه چیز رو ببندید و توی ایران که مردم توی اوضاع خیلی عجیب و غریبن، خب اقتصاد مردم رو نمیشه بست. از طرف دیگه باید یه چیزی رو توجه کنید، این خیلی مهمه. فرق یه سیستم آشوبناک با یه سیستم پیچیده چیه؟ سیستم آشوبناک مثل آب و هوا، سیستم آشوبناک یعنی اینکه شما میتونید آب و هوای 4 روز دیگه رو با یه مقدار دقت خوبی پیش بینی کنید، اما راجع به 1 ماه دیگه همه پیش بینی ها خرابند، همشون. به خاطر اینکه ذاتاً مسئله آب و هوا یه مسئله کیاتیکه، پیچیده نیست، آشوبناکه. مسئله آشوبناک یعنی اینکه اگر شما در اندازه‌گیری هاتون که همیشه در عمل حاوی خطاه، این مقدار خطا با تحول زمانی به طور اکسپوننشیالی رشد میکنه. برای همینه که تمام پیشبینی‌های مربوط به هوا، چه واسه بی بی سی باشه چه باشگاه خبرنگاران جوان، از یه بازه به بعد دیگه به درد نخوره. اما اگر شما بگید فردا بارون میاد و بارون بخواد بیاد یا نیاد، گوش نمیکنه که شما چی کار کردید. کاری نداره بارون اومدن که شما روی زمین چی راجع به بارون گفتید، چون هیچ حلقه ارتباطی وجود نداره، لوپ فیدبکی وجود نداره. اگر شما بگید فردا برف میاد و قرار بوده بارون بیاد، آب و هوا نمیگه خب ای بابا دلشون میشکنه. اما مسئله پیچیده اینجوری نیست. مسئله های پیچیده علت ها و معلول ها به هم توی حلقه هایی به هم وصلن. شما کرونا میاد میگی که من چیز میکنم، میام به مردم میگم که خیلی خوب ماسک بزنید. این ماسک زدن تبدیل به این میشه که اون ریت بیمار شدن بقیه کم بشه، اما از اون طرف ممکنه به چیز دیگه هم ضربه بزنید. مثلا شما میاد قرنطینه میکنید به این امید که ارتباطات کم بشه، که بیماری کمتر پخش بشه. بعد به محض اینکه اینو برش میدارید، رفتار آدم ها اینجوری یه دفعه خوشحال میشن، همه میرزن بیرون. خواهم بهتون بگم که سیستم پیچیده یکی از ویژگی‌های مهمش اینه که اثرهایی که روی سیستم هست توی لوپ های فیدبک میچرخه.
یعنی عین اقتصاد، شما فرض کنید که فردا بیان بگن که فلان چیز توی بورس قرار خوب رشد کنه، چیکار میکنن مردم؟ یعنی اطلاع داشتن راجع به وضع بورس، مثلا مثال سادهش اینه دیگه، فردا سیب زمینی گرون میشه، اگر قبل فردا سیب زمینی گرون بشه 1000 تومان و شما به مردم بگی، مردم میرزن سیب زمینی بیشتری میخرن، فردا 5000 تومان گرون میشه. به همین خاطر که این سیستم های پیچیده خیلی حائز اهمیتن، حساسن، باید خوب درکشون کرد و اصلا آسون نیستن. یعنی اگر خیلی ها فکر میکنن که خفن ترین مرکز دنیا لحاظ علم و اینا ناساه، نیست. راکت ساینسی که خیلی انگلیسی عرف، مثلا میگن this is not rocket science، اینو مثلا هر وقت میخوام میگن چیزی که خیلی سخت، مثلا میگن این درسته سخته ولی اونقدر که دیگه سخت نیست، میگن خیلی سخته ولی راکت ساینس که نیست. ببینید همه گیر شناسی از راکت ساینس هم راکت ساینس تره. مسئله های پیچیده خیلی سختن، به همین خاطره که آدمای همه تلاش میکنن، از تیمای مختلف میان کار میکنن و بازم ممکنه نتیجه اونقدری که باید خوب باشه نباشه. ببینید قرن 20 آدما جمع شدن، میکنن کوانتومی رو توسعه دادن، بمب رو ساختن. اما الان همه آدما جمع شدن، دارن زورشون رو میزنن، نمیتونیم این پاندمی رو کم کنیم. چون خیلی مسئله پیچیده است، خیلی عجیب و غریبه. توی لول‌های مختلف، توی لول پزشکی ما مثلا هنوز نمیدونیم چه میزان دوز ویروس باید باشه، اون ترشولد اولیه که شما دارید از بیرون میگیرید که مریض بشید. نمیدونیم آدما از ان اندیویدوال به عنوان فرد چقدر میتونن این ویروس رو پخش کنن. گروه های سنی چیکار، ما هنوز اینا رو نمیدونیم دقیق. برای همین تمام این مدل ها پر از تقریب و این چیزهای و اینها نتیجهشونه که مدل ها سخت میشن. و وقتی هم این مدل ها سخت میشن، یعنی که باید کامپیوترهای خوب داشته باشیم، الگوریتم های بهینه داشته باشیم. خلاصه وقتی شما به یه مسئله پیچیده نگاه میکنید، الان باید بفهمید که چرا آدم ها از رشته های مختلف دور هم جمع شدن. فیزیکدان هست، علوم کامپیوتردان هست، مهندس هست، پزشک هست، به این خاطر که مسئله جنبه های مختلفی داره. این از این. خب حالا ممکنه بعضیتون خیلی به بیزنس ما علاقه مند شده باشید، بگید آقا من چیکار کنم سیستم پیچیده چجوری یاد بگیرم؟ من یه پروژه درست کردم به اسم پیچیدگی برای همه. خدمتتون عرضم که من این اسلایدها رو بعداً میذارم توی صفحه شخصیم و بعدم لینکش یه جوری به دستتون میرسه، واسه همین هر لینکی که اینجا بوده میتونید باز کنید. اما این خب سیتبورگ که سایت که ما سال هاست توش راجع به علم می‌نویسیم، میتونید ببینید، خوشحال میشیم. یه پروژه دیگه داره به اسم complexity.seedburg.org که تمام شده که من راجع به سیستم پیچیده بلدم، این طرف اون طرف افتادم جمع کردم که ببینید همه لینک‌های خوب هست. اگر خیلی جدی میخواهید باشید، ما اینجا توی آلتو دو تا درس خیلی جدی داریم. یکیش درسش هست، این لینک ها روش کلیک کنید باز میشه، مثلا یکیش درس اولین درس توی شبکه هست که بیشتر تمریناش اینجوری که باید کد بزنید درک کنید. این درس ریاضی تریه. اتفاقا این درس رو ما این ترم همین هفته گذشته تموم شده. اینو ما همه جلساتش رو ضبط کردیم. یعنی اگر شما اینجا میتونید به عنوان مهمان وارد بشید، بعد یه همچین چیزی میبینید، این صفحه درسه، بعد میتونید به توی قسمت محتواها، اینجا لکچرها هست، این فیلم هر جلسه است، اینم پی دی اف اون اسلایدهایی که ارائه شده و همه جلساتمون ضبط شده، میتونید ببینید. این به عنوان تبلیغ اینجا و مرسی که تا این موقع از روز بودید و گوش دادید. سایت صفحه شخصی من اینه، توی توییتر هم میتونید اینجا دنبالم کنید. امیدوارم که سالی که پیش روی سال خوبی باشه. خیلی روزگار بر همه سخت این روزها، حتی برای ما که مرفه بی درد خارج نشینیم هم سخت. امیدوارم که سال نو پر از خبرهای خوب باشه براتون. من در خدمتتونم، هر چقدر سوال و اینا هست جواب میدم. قربون شما، اگر سوال